فکر کنم بهترین کتاب زندگی تو بالاخره خوندی و یه جوری عاشق این کتاب شدی که همه جوره ازش دفاع میکنی، ولی حالا یه دیوونه راه افتاده و میخواد این کتابو بسوزونه. حاضری از این کتاب یه جوری مراقبت کنی که حتی زندگیت به خطر بیفته؟ درود بر رفقا، ساحره ها، جادوگرا و ماگلا. اینجا ناکس، ارائه‌ای از مرکز دنیا جادوگری. من ایازم، امروز اومدم کتاب سایه‌باد رو بهتون معرفی کنم. جلد اول از یک مجموعه 4 جلدی. کتاب لا سوبرا دل وینتو جلد اول از مجموعه گورستان کتاب‌های فراموش شده هستش. این کتاب اولین بار به اسپانیایی توسط جناب آقای کارلوس رویز زافون نوشته شده و بعدها به زبان انگلیسی توسط لوسیا گراویس به انگلیسی ترجمه شده. از ترجمه انگلیسی هم خیلی تعریف شده بود. معمولا هم کمتر تو کشور دیگه غیر از ایران به مترجم ها پرداخته میشه، جوری که حتی اسم مترجم روی کتاب نمیاد، ولی از ترجمه انگلیسی این کتاب خیلی تعریف شده بود، خیلی زیاد. و احتمالا این ترجمه‌ای که من دستمه از انگلیسی به فارسی، یعنی از اسپانیایی به فارسی نبوده و از نشر نیماژ هم هست. این کتاب خیلی خیلی به من چسبید، وحشتناک به من چسبید. حالا در ادامه میگم چرا و چه جوری. اول از دنیای کتاب بگم. دنیای کتاب عشق منه. اسپانیا، بارسلونا. سال 1945 بعد از جنگ داخلی اسپانیا، یک کشوری که همه جاش خاکستریه، همه فکر نونن، فرهنگ سینما داره کم کم واردش میشه، در ناشرا و کتاب فروشه داره کم کم تخته میشه در مغازشون و یک فضای بعد جنگه. مردم تلاش میکنن عادی زندگی کنن، ولی اون سایه جنگه، اون قتل‌ها، اون مرگ‌ها، اون گروه‌های دست جمعی همچنان سایش روی سر اهالی این شهره. ولی یه جای خیلی قشنگی تو این شهر هست به نام گورستان کتاب‌های فراموش شده که اول داستان، همون صفحات اول ما می‌بینیم که شخصیت اصلی این کتاب که 10 سالشه در ابتدای داستان داره وارد اون گورستان کتاب‌های فراموش شده میشه. اسم شخصیت اصلی کتاب دانیل هستش. دانیل یا دانیال. دانیل قصه ما وقتی که داره داستان روایت میشه 10 سالشه. باباش دستشو گرفته، داره میبرتش جایی که باید یک کتاب انتخاب کنه و تا آخر عمرش از اون کتاب محافظت کنه. اون مکان عجیب یک 1000 تو کامل از قفسه های کتاب هاست که این کتاب فروش ها کلا اهالی کتاب میرن اونجا و یه دونه کتاب انتخاب میکنن، یک رسم ظاهرا، و اون کتاب رو تا ابد، تا لحظه مرگشون نگه میدارن و ازش محافظت میکنن. دانیال دست میذاره روی کتاب خیلی خاص به نام سایه باد. دانیال این کتاب رو از اونجا برمی‌داره میبره خونه، میخونه تا خود صبح بیدار اون کتاب رو تموم میکنه و وحشتناک عاشق این کتاب میشه. بهترین کتابی که تو زندگیش خونده و کنجکاو میشه ببینه آیا این نویسنده کتاب دیگه هم نوشته یا نه. در گیرودار پیدا کردن نویسنده و اطلاعات بیشتر از این نویسنده درگیر ماجراهای پلیسی، جنایی، معمایی میشه، درگیر ماجراهای تاریخی میشه. یه جوری درگیر میشه که حتی تاریخ رو دوباره تکرار میکنه. ولی این دنبال کردن نویسنده و بقیه آثار اون نویسنده سالها زمان میبره، جوری که دانیال بزرگ میشه، توی عشق نوجوانی و جوانی میافته و کلی هم کثافتکاری میکنه که البته از هر انسانی سر میزنه. چند وقت پیش که اومده بود گفته بود این شخصیت اصلی زیادی فعالیت‌های حولانه داره و تنها جواب من و بقیه کسایی که توی اون جمع بودیم گفتیم واقعاً سیر رشد یک شخصیت معمولی، یک آدم واقعیه. دانیال توی ماجرای خیلی بدی میفته، یعنی بعضی وقتا من واقعاً دلم واسش میسوخت. گیر پلیس بدذاتی میفته که آدم دوست داره سر به تنش نباشه. دوستاشو از دست میده، حالا شاید اون دوست اولیه دوستش هم نبوده همچی، ولی دوست دومش رو قطعاً از دست میده، یه دوست قدیمی رو. پدرش اذیت میکنه، ولی یه آدم خیلی باحال نصیبش میشه و اون آدم باحال یه سری جملات خیلی فان داره که بهترین جملات این کتابن. خیلی جملاتش کمدی این جناب فرمین قصه ما و به نظر من خاص‌ترین شخصیت پردازی که نویسنده انجام داده بوده روی همین شخص فرمین بوده. به هر حال داستان میگذره تو هی حس میکنی یک روایت داره 2 بار تکرار میشه. یه بار توی زندگی شخصیت اصلی، یک بار توی زندگی افرادی که شخص اصلی با اونا در ارتباطه و یک سبک خیلی خلاقانه از نویسندگی، این که 2 تا روایت رو داری با هم پیش میبری بدون اینکه مخاطب بتونه که این یک داستان تکراریه. خیلی جالب بود. با آدمای مختلفی آشنا میشه و گاهن یه سری از فصل‌ها هستن که از دید اون شخصیت، مثلا توی نامه، توی دست‌نوشته، توی دفترچه خاطره چیزیه
ولی برمیگرده به اون تاریخی که اون شخصیت داشته زندگی میکرده توی اون نامه. یکم پیچیده است ولی بخونید متوجه میشین منظورم چیه. کلا این پرش زمانیاش، زاویه دید شخصیت‌های مختلف خیلی جالبن. یعنی من بعد از اینکه این کتابو خوندم رفتم استوری گذاشتم و گفتم که اوج خلاقیت یک نویسنده رو توی این کتاب دیدم، اوج نویسندگی رو دیدم. البته بعدش که اومد یک ریپلای زد و گفتش که خاک بر سر ما که تو میای کتاب بهمون معرفی میکنی، که یک بحث خیلی عجیب و غریبی توی اون دایرکت شکل گرفتش. به هر حال اون آدم همچین کتاب خون نبود و انتقادش هم به چیز دیگه بود غیر از کتاب. ولی آره این کتاب اونقدر منو تحت تاثیر قرار داد که رفتم و همچین جمله گذاشتم که این همه نویسنده من مورد علاقه دارم و راجع به این نویسنده گفتم که اوج نویسندگی بود. حالا بگم چجوری تو دام این کتاب افتادم. این کتابو من اول به هوای اینکه فانتزیه که توی شهر مورد علاقه‌ام داره اتفاق میفته انتخابش کردم. یه سری خلاصه و ریویو ازش دیده بودم که میگفتن که طعمای فانتزی داره، ولی تا وقتی معمای اصلی داستان کشف نشه تو نمیفهمی که اون چیزایی که ماورایی‌ان، فرای عقل بشری، چیزی که تقریبا علم نمیتونه ثابتشون کنه، اونا واقعا یه نیروی ماورایی‌ان، فانتزی‌ان، یا یک اتفاقی که یک جوابی واقعا واسش داره. حالا اینو من نمیگم، ولی یعنی ژانرش رو نگم بهتره دیگه، احتمالاً اسپویل باشین. ولی آره من به هوای اینکه فانتزی بود گرفتم خوندم، ولی فانتزی نبود. ولی واقعا به عنوان یک رمانی که سبک من نبود عشق کردم. از بقیه جلداش هم بخوام بگم، توی جلد اول داستان تمام میشه، خیلی هم قشنگ تمام میشه، آدم عاشقش میشه، بغلش میکنه، بعدش میگه کلی راجبش اطلاع به دست میاره. و جلد دوم اسمش بازی فرشته است که ظاهرا راجب مادر دنیله که همون اول داستان توی خط دوم سوم میفهمیم که مادرش مرده. پس جلد دوم راجع به گذشته این اتفاقات این کتابه. هنوز من اینا رو نخوندم و فقط تعریفش رو از بقیه شنیدم. جلد سوم که اسمش زندانی آسمانه راجع به ظاهرا چند سال بعد از کتاب سایه باده که یه سری شخصیت جدید وارد داستان میشن، شخصیت هایی که در ادامه شخصیت های قبلی هن. پس این گذشته است، این آینده است. و جلد چهارم که 2 بخش شده، هزار توی ارواح، این هم ترکیبی یعنی جمع‌بندی این 3 تا کتابه و میگن که اوج نویسندگی رو حالا توی کتاب 4 ببین. یعنی من بعد از اینکه اینو گفتن کتاب 4 رو حتما بخون، 2 رو بخون برس به 4 و اون موقع است که کف و خون قاطی می‌کنی. آقای صافون کلی کتاب دیگه هم نوشته، کتابایی که حتی رمان نوجوان بوده، ولی مشهورترین اثرش همین سایه باده. متاسفانه ایشون سال 2020 تو سن 55 سالگی فوت کردن، ولی خب آثارشون همچنان بین کتابخون‌ها خیلی پرطرفداره، خیلی. و قبل از اینکه من بیام این ویدیو رو بگیرم کلی سرچ کردم، کلی راجع به سایه باد مطلب است، برخلاف کتابایی که قبلا معرفی می‌کردم که کمترین مطالب ممکن رو میتونستم ازشون پیدا کنم. راجع به سایه باد کلی ویدیو هست، وبلاگ هست، متن هست، نقد هست، تو گودریز میتونین مطالب پیدا کنید، حتی تو بهخان هست و کلا کتاب پرطرفداریه. بهتون پیشنهاد میکنم حداقل جلد اول رو بگیرین بخونین که داستان توش تموم میشه، ولی احتمالاً همونقدر که من شیفته این مجموعه شدم بقیه‌اش هم بگیرین و بخونین. حالا من این همه از این کتاب تعریف کردم که چقدر فضای بارسلونا رو قشنگ ترسیم کرده، چقدر لایه‌های داستانیش عمیق و جذابه، چقدر نکته مثبت داره، فضاسازیش فوق‌العاده است، شخص پردازیش فوق‌العاده است، شخصیت‌های ماندگار زیاد داره. ولی بیان چند تا از نکات منفیش هم بگم که زیادی این ویدیو جانبدارانه و طرفدارانه نباشه. اول از همین که شخصیت‌های زنش کاملا در حاشیه، یعنی یک سری زن کلاسیکن که مردا فقط باید عاشقشون بشن و تأثیر آنچنانی تو داستان ندارن. خیلی تاثیر زیاد دارن ولی بگیم حضور بهتره. حضورشون اونقدر کم رنگه که کاملا حس می‌کنی اسپانیا خانوم نداره هیچی. نکته دوم اینه که ریتمش گاهی خیلی کند میشه. 2 بار من اینو خوندم، یه بار تا اواسطش رفتم ولی خب یه سری مشکلات پیش اومد، ولی اونقدر ریتمش هم کند بود که کمی خستم کرد، ولی باز برگشتم و از اول خوندم و کلی بهم کیف داد. ولی ریتمش واقعا کنده و اینکه پایان‌های متعددی داره، یعنی تو این اواسط پایان‌های افراد مختلفی رو میخونی که ممکنه گیجت بکنه و داستان بره از زاویه دید شخصیت دیگه. در کل که راجع به یه شخص هست که داره یک نویسنده‌ای رو کشف میکنه، ولی این پایان‌های متعدد ممکنه کمی افراد رو گیج کنه. ولی خب اونقدر هم که رفرنس‌های کتابی داشت و از نویسنده‌های مختلف و کتاب‌های مختلف توش گفته بود که یک کتاب خون مثل من، مثل شما که عاشق کتابین و کلی نویسنده و کتاب میشناسین، با این رفرنس‌ها و با این طنزا و تیکایی که تو کتاب مینداخت کیف میکنین. در کل مجموعه خیلی خفنیه. بی‌صبرانه منتظرم که کتابی که فعلا دارم میخونم رو تموم کنم و برم سراغ جلد دوم این مجموعه.
جلد دوم سوم چهارم هم خوندم، میام ویدیوشو میگیرم و میذارم. دمتون گرم. راستی از نشر نیماژ هستش اگه خواستین بخونین. سبکش هم یادم رفت بگم، سبک گوتیکه. چرا اینو یادم رفت بگم؟ چون یه ناشر دیگه، نشر ققنوس بود فکر کنم، در قالب کتابای گوتیک چاپش کرده که آره سبکش گوتیک هم هست، عاشقانه هم هست، ولی یک عاشقانه خیلی قوی، معمایی هم هست و رمز آلود هم هست، یعنی کلی سبک کتاب رو شامل میشه. دمتون گرم که ویدیو رو دیدین. دوستتون دارم. خدافظ.